گاهی اوقات یک کشور با این نسل طلایی انتظار داره که موفقیت‌های زیادی برسه، اما وجود یک گربه سیاه و نداشتن یک دروازه‌بان خوب باعث میشه که اونا از نتیجه‌ای که انتظارشون میکشن دور شن. بعضی وقتها دیدید جلوی یه تیم خاص نمیشه که نمیشه. حتی ممکنه یه تیم از نظر فنی خیلی قوی باشه، اما در تقابل با بعضی حریفا که حتی ضعیف‌تر هستن از نظر روانی احساس ضعف کنن. حتما یادتون میاد که رئال مادرید، پادشاه فوتبال اروپا، سالها نمیتونست مرحله 1/8 نهایی لیگ قهرمانان رو رد کنه، چون لیون اونا رو مدام اذیت میکرد و شکست میداد. از طرفی توی فوتبال ملی هم مثال معروف آلمان ایتالیا رو داریم. آلمان بیش از یک قرن نتونسته بود ایتالیا رو توی 90 دقیقه مسابقه رسمی شکست بده، حتی زمانی که خیلی تیم قوی تری داشتن. فوتبال همین چیزاش قشنگه دیگه، مگه نه؟ فکر کنید یه تیمی همزمان جرارد و لمپارد و وین رونی و جان تری و خیلی ستاره‌های دیگر داشته باشه ولی باز به نتیجه برای چند سال متوالی نرسه. دلیلش چی میتونه باشه حسین؟ دلیلشو که از همه مهمتر اول من اینو بگم، دروازه‌بان خوب میتونه نصف راه موفقیت رو برای تیم بده. ما انگلیس، موضوع بحثمون انگلیس دیگه. انگلیس از سال 2002 تا 2008 یه نسل طلایی توی خط هافکش و خط حملهش داشت، اما یه نقطه ضعف بزرگ داشتن به اسم دروازه‌بان. حالا دیوید سیمن دروازه‌بان کوچیکی نیست ولی باز یه ذره یه باگایی رو داشت دیگه. درست. داستان این نسل طلای انگلیس از 2002 شروع شد. 2002 تیمشون خیلی پر امید اومده بودن جام جهانی رو مثلا ببرن به خونه و بیان مراحل بالاتر، اما با این گل که البته گل اول بازی بود، گل دوم گل اول رو ریوالدو زد 1-1 شد. اینجا 2-1 شد. با این گل از جام جهانی حذف شدن. 2 سال بعد توی بازی یورو 2004 باز همین تیم، شما فکر کن این نسل طلایی میکردن به این تیم وین رونی هم اضافه بشه، وین رونی جوون که اولین یوروشو تجربه میکرد. توی سال 2004 با این تیم کاملشون که شما ببینید بکام و اسکولز و رونی و نمیدونم جرارد و لمپارد و اینا همه بازیکن‌های درجه یک نسل طلایی، اما شما تو دروازه دیوید جیمز رو دارید. این بنده خدا تو اوقات فراغتش راگبی بازی میکرد، یعنی احساس میکنم علاقه اصلیش همونه. حالا با این وجود شما جلوی پرتغالی قرار میگیری که اون طرف هم میزبان، همین که شما ببین روی کاستا، فیگو، رونالدو جوان، آره، و این بازیکنای یه تیم با تجربه و البته جوان داشتن، میزبان هم بودن. بازم با این وجود انگلیس تونست یکی جلو بیفته، اما بازم نبود همون دروازه‌بانی که عرض کردیم باعث شدش که پرتغالیا 2 تا گل بزنن، 2-1 جلو بیفتن. باز انگلیس در دقایق پایانی کارو به تساوی بکشن، کارو به پنالتی بکشه. می‌بینی مثلا به نظر من دروازه‌بان دیگه بود انقدر بی‌تفاوت می‌بینی وقتی میاد پایین دستش گل شاید، ولی خب این گل دیگه مثلا نمیشه مقصر به نظرم. خیلی این شوت این گل نمیشد گرفت. حالا شما 2-1 می‌بردی بازی رو دیگه، اگه همونجا گل خروج می‌کرد. نسل طلایی انگلیس رسیده به یورو 2004 انتظار دارن که قهرمان بشن، اما خب توی این بازی کارشون گره میخوره، میرسه به پنالتی. توی ضربات پنالتی هم البته بدشانسی میارن. پنالتی اولشون دیوید بکام با اون نقطه پنالتی عجیب غریب استادیوم، این گل تساویشونه. دقایق آخر بازی لمپارد کارو به تساوی میکشه. پنالتی اولشون خیلی بد با بدشانسی از دست میره. البته پرتغالیان پنالتی اولشون همونجوری از دست میدن. کار میرسه به پنالتی‌های پایانی و دروازه‌بان پرتغال پنالتی رو میگیره، خودش پشت توپ وامیسته، پنالتی رو گل میکنه. اگر فکر کنید جای دروازه‌بان دو تا تیم عوض شده بود الان انگلیس میتونست از این محل صعود کنه. ریکاردو که پنالتی گیر بود و یه تصاویری هم ازش هستش که بدون دستکش حتی پنالتی ها رو وامیسته دروازه. گل عجیب غریبی. این پنالتی اول دیوید بکام یه جایی زد که اوساگونا پنالتیش اونجا نرفت. خیلی عجیبه. البته بکام یه مدل خاصی به توپ ضربه میزد و همین هم باعث شد که طرف از 40 متری و 50 متری گل زده، از نقطه پنالتی این شکلی پنالتی خراب کنه. این طرف هم روی کاسا گل دومشون رو زد، اما پنالتیشو اینجوری خراب کرد. واقعا هم خیلی پنالتی نقطه پنالتی افتضاح، شرایط خوبی نداره.
آره پنالتی آخرم که گفتم ریکاردو میگیره خودش گل میکنه، پرتغال انگلیس رو حذف میکنه. یورو 2004 برای انگلیس‌ها تمام میشه، جام جهانی 2006 میرسه. بازم تو جام جهانی 2006 انگلیس تو مرحله عزمی میخوره پرتغال، اون بازی جنجالی که کریستیانو و رونی دعواشون شد و این پنالتی آخره که گل میشه و همون پرتغال صعود میکنه. سال 2006 بازم تو جام جهانی پرتغال و انگلیس به هم میخورن، کارشون پنالتی میکشه، بازم تو پنالتی انگلیسی‌ها حذف میشن. یورو 2008 هم خود انگلیس اصلا نمیتونه صعود کنه به یورو و اینجوری میشه که یه تیمی شما با این ترکیب اما به مدت 8 سال یا یه دهه تقریبا دستش از هر گونه جامی کوتاه میمونه. حالا الان بعد اونم کوتاه مونده. نه حالا اون 10 سال ما موضوعمون این نسل طلایی دیگه، ولی از سال 66 کوتاهه. حالا کلا انگلیس بعد از گوردون بنکس دروازه‌بان بزرگ یکی داشته. بزرگ میکنن. ببین مثلا دیوید سیمن تو آرسنال خیلی درخشید، قهرمانی آورده، اصلا سیوایی داره که یه سیو داره تو فینال اف ای کاپ عجیب غریب در میاره. ولی خب مثلا توی تیم ملی نتیجه نمیگرفته. یا اینکه الان پول رابینسون یادمه توی انتخابی همین جام جهانی گلی بعد خورده بود، پاس رو بغل داد بگیره، از لای پاش رفت تو گل، اونو گیرین خورده بود. گیرین خورده. آره شوت زده بودن آمریکا که بهش شوت زد از نه اون خود جام جهانیه توی انتخابی رابینسون، من درستش نمیگم. حالا من گیرین تو ذهنم که نه روزنامه‌ای دادن دوست دارین رابینسون گل رو تو باشه یا اولا. یعنی انقدر سریع. حالا تو چی فکر می‌کنی؟ تو نظرت چیه؟ نه من رابینسون ترجیح میدم. نه ولی نکتهش اینه که وقتی شما گلر خوب نداشته باشین نصف باز ببین حالا الان رابینسون هم خب زد تو اود، اون کم زدن تو تیر خلاجت سیوی نکرد اصلا. اینو که تو اود بود قبل اینکه خورد تو تیر. بازم اگه پنالتی بگیره خب از شانسش نه واقعا اینور ریکاردو پنالتی گیر بود دیگه، الان پنالتی جرارد دیگه. ببین این که حالا گفتیم گلر اوکی، ولی شما خودت خوب اشاره کردی گربه سیاه هم داشتن، واقعا این پرتغال شد گربه سیاهه. تو اصلا به گربه سیاه اعتقاد داری که مثلا یه تیمی از لحاظ روحی برابر یه تیم دیگه شاید فنیش بهتر باشه، ولی اون انرژی و اون باری بازیکن‌ها خالی میشن وقتی که مثلا میبینن با فلان تیم روبرو میشن. خیلی تیم‌های بزرگ هستن که به تیم‌های ضعیف ناباورانه میبازن. اصطلاح میشه گربه سیاه. وقتی این کار تکرار میشه، حالا من ایرانیشو مثال میزنم، آلومینیوم گربه سیاه پرسپولیس. حالا شما برای رئال میتونی مثال بزنی، مثلا من برای بارسا مثلا سلتا ویگو رو میشه گفت خیلی اذیت میکنه. این مدلی هست دیگه، حالا نمیشه گفت همیشه هم پیش میاد یا نه، ولی این نسل طلایی انگلیس با این گربه سیاه اون دو تا گلر معمولی نه چندان خوب دستش از همه موفقیت‌ها کوتاه موند. حالا جالبه اوکی اینجا گربه سیاه داشتین 2008 چرا نیومدن یورو؟ حتی صعود نکردن به مرحله پایانی. حالا این یورو هم که دروازه‌بانش جردن پیکفورد، امسال هم همین مشکل رو دارن. شما ببین خط هافک قوی، حمله قوی، اصلا فودن، بیلینگهام اینا، ولی حس می‌کنم پیکفورد بازم اون گلر مطمئن نباشه که بتونه قهرمانی برای تیم بیاره. دفاعشون هم باز اونقدر تعریفی نداره به نسبت سایر حالا تیم‌های رقیبشون، ولی به نظر حالا پیکفورد از در واقع رابینسون و دیوید جیمز قطعاً بهتره. حالا پنالتی گیر خیلی خوبیه. آره کار به پنالتی بکشه شاید اتفاقی بیفته. ممنون حسین جان، مرسی از شما که ما همراه بودین. یادتون نره که کانال طرفداری رو توی یوتیوب سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوهایی که ما تولید می‌کنیم رو ببینید. مرسی و خدا نگهدار.